هلا گایز، چطورین بچه‌ها؟ سفر ما به شمال داره شروع میشه. گفتم همین اولش بگیرم، ما در حال حاضر همونطور که میبینید شب داریم میریم، اما بقیهش از اینجا به بعد شما روزشو میبینید. من دارم حرکت میکنم برم و این چیزا، راه یه ذره براتون میگیرم، ولی خب شبه چیز زیادی معلوم نمیشه. اما برسیم شمال با ویوهای خوشگل، چرت و پرت بازی، مسخره بازی، دلقک بازی میکنیم، واسهتون فیلم میگیریم. برو بریم. رابرت شبیه داشاقه. هولا، چطورین گایز؟ همونطور که گفتم پر پشه است اینجا. وقتی خواستیم راه بیفتیم توی تاریکی و اینا بودیم، ولی خب الان همونطور که میبینید یک جای گیوزل و زیبا هستیم. راه افتادیم و دیشب رسیدیم و تو شب رسیدیم. همون که دیدید شب راه افتادیم، ساعت 12 شب راه افتادیم، 11-12 بود، نصف شب رسیدیم، کپیدیم. الان هم اومدیم بیرون و تو این جنگل زیبا و نگاه کنید زیبایی را. اگه میخوای حالت خوب بشه لایکو بکوب، یه سابم بزن، برو بریم برای بقیه ویدیو. هولا بچه ها، من میکروفون یادم رفت بزنم، واسه همون داد میزنم تا باهاتون حرف بزنم. هی یادم میره دوربین اینجاست، به اینجا نگاه میکنم. سلام بچه ها. ما تازه یاد گرفتیم حرف بزنیم. جنگل، سابسکرایب کنید. بیا سابسکرایب کنید. دریا، حالشو ببرید، تلپورتتون میکنم. در عرض 1 ثانیه از دریا میبرتون جنگل، از تهران میبرتون شمال. فقط به خاطر شماست. واسه شما 1 ثانیه بود، واسه ما 1 روز، 24 ساعت کامل. یا پس ایشالله که صدای منو قشنگ و واضح داشته باشه، صدای رعنای منو. من اینجا میگیرم که قدت اوتایکو نباشه. ما داریم پیاده روی میکنیم، ایشالله که صدامو میشنوید. بعد خواستیم بریم داروخونه، پیاده داریم میریم دیگه. الان نزدیک بیشتر از 1 کیلومتر اومدیم، ایشالله بقیه‌اش هم بریم. ما دمپایی دوباره هشتگ قاسم، هشتگ عرق‌خور، هشتگ بریز و به پاش سنگین، بی بریز و به پاش 100 تا مهمون، 400 تا سیخ. به همراه موزیک و سوسکوش. گایز به نظرتون این دارت میره اون تو یا نه؟ نظر بدهید، میره یا نه؟ ریدم. حالا ما اومدیم خرید کنیم، قاسمو در جریان میذارم. اومدیم خرید، بفرما. اومدیم لازانیا به همراه چوسفیل بی. یک بچه ها تو کامنت ها بگید چی بخرم دفعه بعد. از اینا هم داره. کیا دوست دارن؟ نودل با طعم تند و فلفلی، گوشت سگ با طعم تند و فلفلی. چندش. کیا اینا خوردن؟ اینا خیلی چنیم ها، با چاپ استیک بزنید توش بخوری. چاپ استیک کی میدونه استیک یعنی چی؟ بگید. هولا، دوباره هولا در ادامه ولاگ دیروز. امروزه، دیروزه. اومدیم یه جای زیباتر، گوزلتر. من بازم میکروفونمو یادم رفت بیارم، اما یک جای زیبا خوشگل اومدیم. زیاد ویدیو میگیرم براتون، عشق کنید. به اینجا میگن نارنج دره. نمیدونم حالا بچه ها اومدن یا نه، من خودم قبلا یه بار با تور اومدم اینجا رو. رودخونه داره، پیاده روی میکنیم، تهش میرسه به یه دره بزرگ خفن خوشگل. تقریبا یه 2-3 ساعت پیاده روی داره فکر کنم. یه پیاده روی میکنیم تا برسیم به خود نارنج دره. بعدش هم دوباره این همه راه برمیگردیم. ولی راه خوشگلیه، گوزله. نگاه کنید، یه دید کامل. در ادامه با ما باشید. دوباره هولا گایز، ما اینجا اومدیم یه ذره اتراق کردیم. یادم رفت ولاگ بگیرم، ادامه ولاگ. ما وسط راهیم،
با کت‌ها اینجا یه ذره نشستن کردیم و اینکه آبجو خوردیم. من الان یکم مستم، یه کوچولو، انقدر مستم. نوش، همه اونایی که دارن ویدیو رو میبینن نوش. من چرا فکر میکنم دوربین این وره؟ آقا منم نباید از قبل شما بخورم. داری میخوری چقدر دیگه؟ تازه هلو بچه‌ها، خواستم یه سلامتی بگم واسه همتون. عشق منید، جلوه‌گرید، زیبایید. از هر 3-4 تا چرت و پرتی که میگی 2 تاش مزخرف. بغل رودخونه زیبا. اسم اینجا هم نارنج دره بود فکر کنم، دوباره گفتم ولی خب گفتم بازم. از هر 3-4 تا چرت و پرتی نارنج بون، نارنج دره، yesterday. میگن دره بین دو تا کوهه ولی اینجا تهش میخوره بین دو تا دره. 2 تاش مزخرف. خب بریم واسه ادامه راه. let's go. هولا، باز ادامه. من چرا هر سری میگم هولا؟ کیا میدونن هولا یعنی چی؟ هر کی بگه هولا یعنی چی بهش میگم هولا توی کامنت ها. بفرما. پس اومدیم اینجا، عمقش خیلی خوبه. گفتیم یه شنایی بزنیم. نظرتونه شما هم؟ نظرتون باشه دیگه. یا حسین مظلوم یه قورباغه خیلی گنده رفتش فرار کردش. بفرما. یه جای گوزل هستیم، گوزل موزل. نظرتونه؟ اینجا قراره شنا کنیم. آنجا اونجایی که عمقش زیاده فکر کنم زیبا بشه. مگه نه دچه؟ بابا من چرا این ور نگاه میکنم؟ این ور نگاه کن آقوس. قراره که شنای خیلی زیبا و گوزل بکنیم. بفرما. اینجا اون جلو اونجا قراره شنا کنیم. اونم مامانمه، اونم کده و قاسم علی. بفرما. قاسم علی منم البته. بفرما. موقع شنام اگه تونستم براتون فیلم میگیرم. بریم واسه ادامه. خرچنگ تو مازندران کی خرچنگ دیده بود؟ همکنون خرچنگ. بیا قاسم داره پشت شنگوش دلیم میکنه. پشمام چقدر خوشگله. خب گایز، حالا داریم برمیگردیم دیگه. داریم میریم به سوی خانه. خداحافظ جنگل. بریم به سوی خانه. حالا در ادامه میبینیم دیگه چی میشه. بعد شاید فردا موندیم، شاید کارایی کردیم، شاید هم برگشتیم تهران دیگه. ببینیم چی میشه دیگه. شاید بلاگ ادامه پیدا کرد. فعلا هولا گایز، خوش اومدید به روز سوم این ولاگ. ما جنگل هم که اومدیم بیرون و دیدید چه خبر بود و الان هم اومدیم دوباره لب دریا. زله و خوشگله. آره دیگه، ما اومدیم اینجا گفتم ادامه راهو براتون بگیرم. مگه میشه نگیرم؟ روز سوم. Let's go. دریا یک دریای گوزل. بفرما. گایز اینا صدفن. صدف خانم چطوری؟ صدف خانم نگام کرد، یواشکی صدام کرد. صدف داد به دستم، قاسمو کرد ز دستم. کیا شعر اصلی رو میدونن؟ تریاک فروش نگام کرد، یواشکی صدام کرد. تریاکو داد به دستم، اشگم کرد ز خستم. قربان دیگه لزومی نداره برای نمک به کشورهای دیگه متکی باشیم، چون یک منبع نمک تموم نشدنی برای خودمون پیدا کردیم. قاسم توهی بفرما. ناصرک چند تا
سنگ گوزلم پیدا کردم. دسته آبجو میزنید بچه ها. آبجو ناصر آبج. هر کی آبج خواستش قاسم با ارزون ترین قیمت میده 1 میلیون دونه ای. ارزون ترین قیمت. اگه این ویدیو رو ساب کنید 950 بهتون میدم. این ویدیو رو لایک کنید نه ساب کنید. چنل رو ساب کنید 800 سگ خورد. بفرما. الله یارگی. یک حلزون زیبا بچه ها. یه حلزون اینجا خوابه گایز. چقدر گیوزله. آره بذار بخوابم. زنده سا گایز. من حلزون توی قاب. هولا خدا بس دیگه. خیسم. رفتم شنا کردم تو این دریای خروشان. نگاه موجاشو ناموسن. خیلی موج است. موجای زیادی داشتش خداییش. دیگه داشت یه جایی آب میبردمون. داشتیم میرفتیم اون وسط مسطا گوزل بشیم. ببین الان از توی دوربین معلوم نیست ولی خیلی موجاش بزرگه. ببین موجا خیلی بزرگن. خیلی بزرگ بودن. یعنی در حدی که ما رو میکوبیدن به سمت ساحل بعد برمیگشتیم دوباره به سمت دریا. یعنی قشنگ میخواست بکشتمون ببرتمون. ولی خب قاسم غریق نجات معروفه. اینطوری که میبینید ویوی زیبا رو همراه با من لذت ببرید ازش. بفرما. ماشاءالله. بلا گایز داره بارون میاد. بارون گلیر کنار دریا. هم از پایین الان دارم خیس میشم هم از بالا. نگاه خیس شدم. بیمزدم خودتی. ولی بارون داره میاد. گفتم تو این نمای خوشگل و زیبا باهاتون خداحافظی کنم. مرسی که این ولاگو نگاه کردید. خیلی دوستتون دارم. عشق منید. زیبایید. گوزلید. دوستتون دارم. چخ یه لایک هم بکوب اگه هنوز نکوبیدی. فدای یو. بای بای.